خیلی وقت بعد از 1 سال ویدیو گرفتن. توی دنیا خیلی تحقیق و پژوهش شده و تمامشون بدون استثنا نشون میدن که وقتی ما نمیتونیم ابراز احساس بکنیم، درک درستی از احساساتمون نداریم، احساسات دیگران و اطرافیان رو خوب نمیشناسیم، در مسیر زندگی عاطفی و زندگی شغلیمون دچار کندی و بحران میشیم. این کندی و بحران چی هست؟ در ویدیو حتما توضیح میدم خدمتتون. من ناهید حاج مقصودی هستم. اینجا کانال روانشناسی همراز هست. توی این ویدیو میخوام در مورد شناخت و آموزش ابراز احساسات به فرزندانمون صحبت کنم. خوشحال میشم که ویدیو رو تا انتها همراهی کنید. سلام، حال شما چطوره؟ امیدوارم که خوب باشید. عذرخواهی میکنم بابت تایمی که تقریبا هم طولانی شد، نزدیک به 1 سال نتونستم فعالیت داشته باشم. ممنونم از احوال پرسی شما، از کامنت های پر از محبتتون، اینکه جویای احوالم بودید، حتی بعضیاتون نگران بودید. ممنونم، به من حس خیلی خوب میده، انرژی میده برای اینکه دوباره فعالیت داشته باشم به امید خدا و بتونم هفتگی ویدیوهای روانشناسی رو تولید محتوا بکنم و در خدمتتون باشم. و یه نکته این که خوشحال میشم که پایین این ویدیو حتما برای من کامنت بذارید، از موضوعهایی که مورد علاقتون هست بگید تا در تولید محتواهای بعدیمون حتما در مورد اونها صحبت کنیم. خب قراره که امروز در مورد ابراز احساس، شناخت احساسات و ابراز احساس در فرزندانمون خصوصا کودکان با هم دیگه صحبت بکنیم. این ویدیو واسه پدر مادرایی هستش که بچه‌های چند ماهه زیر 1 سال تا بچه‌های 10-11 ساله دارن. نکات این ویدیو حتما به درد شما میخوره. ابتدای ویدیو توی مقدمه عرض کردم خدمتتون که تمام مطالعات نشون میده که وقتی ما ابراز احساس رو بلد نیستیم یا درک صحیحی از احساسات خودمون یا اطرافیان نداریم، مسیر ارتباط عاطفی ما یا توی محیط شغلیمون دچار کندی یا بحران میشیم. و گفتم تو ویدیو میگم این کندی و بحران یعنی چی. مشکلات متعددی برای ما درست میکنه اگر ابراز احساس نداشته باشی. 2 تا از مهمترین هاشو میخوام بگم خدمتتون و سریع بریم سراغ آموزش احساسات به بچه‌ها. 2 تا از مهمترین مشکلایی که برای ما ایجاد میکنه، یکیش تنش ها و درگیری های مداوم توی کانکشن ها یا ارتباط های ما هست. وقتی مجردیم، ازدواج نکردیم، تو خونه پدر مادرمون هستیم، با خواهر برادر، پدر مادر، همکلاسی ها همش در تنش هستیم، درگیری داریم. بزرگتر میشیم، توی مهارتی که داریم کسب میکنیم یا تو محیط درس و دانشگاه همش تنش و درگیری داریم. بزرگتر میشیم تو محیط شغلمون و بعد در زندگی عاطفی که با همسرمون داریم یا با بچه‌مون، با فرزندمون، با نوجوانمون، نمیتونیم 2 تا جمله رو در آرامش بگیم بدون تنش پیش بریم این مسیر. و دومین مشکلی که برای ما ایجاد میکنه بیماری‌های سایکوسوماتیک یا روانتنی هست. بیماری هایی که کل تحقیقات توی دنیا نشون میده وقتی فشار روحی روانی ما زیاد هست، بادی یا جسم ما دردهایی رو داره که حیطه گسترده‌ای هم دارن این بیماری ها و دردها. و وقتی که ما آزمایشات علمی رو انجام میدیم یا عکس و سی اسکن و اینا رو انجام میدیم، هیچ دلیلی طب کلاسیک برای اونها پیدا نمیکنه برای این بیماری ها. و اینها فشارهای زیاد روان هستن. یه طیف وسیع از بیماری ها رو شامل میشه، مثل بیماری های قلبی عروقی، بعضی از انواع دیابت، فشار خون، اختلال خواب، اختلال های و بیخوابی ها، اختلال های خوردن، بیماری های مثل تنس یا گرفتگی های عضلات، بیماری های دستگاه گوارش یا ناراحتی ها و بیماری های مثل افسردگی، اضطراب یا انواع وسواس ها. پس میبینیم طیف وسیعی از بیماری ها رو علم ثابت کرده که میتونن تحت تاثیر نداشتن این مهارت باشن. یعنی مهارت ابراز احساس رو ما نداریم. همه احساسات و ایموشنامون رو، چه خوشحالی، چه ناراحتی، چه بقیه احساسات رو، وقتی نمیتونیم درک درستی داشته باشیم ازشون یا نمیتونیم اونها رو ابراز بکنیم یا درک درستی از احساسات اطرافیانمون نداریم، میتونیم دچار این بیماری ها بشیم. پس اگه با من موافق باشید، فقط به خاطر این 2 تا مشکل بزرگ خیلی نیاز هست، خیلی مهم هستش که ما این حیطه رو آموزش ببینیم خودمون و به بچه هامون هم آموزش بدیم. خب قدم اول اینه که ما اول به بچه ها یاد بدیم، بچه ها بشناسن ایموشن ها رو.
ما این کار رو میتونیم از بچه‌های 10-11 ماهه 1 ساله انجام بدیم. یه راه خیلی ساده داره، استیکرها، اموشن‌ها که 4 تا احساس اصلی رو دارن به ما میگن. اینها رو به بچه‌ها نشون بدیم و در موردش گاهی توی هفته یک جمله کوتاه به بچه بگیم. مثلا بگیم هاپو ترسیده، این پیشی مثلا ناراحته، داره مثلا گریه میکنه. پس جمله‌های کوتاه هم راجبش بگیم و اون 4 تا احساس رو استفاده کنیم. وقتی یکم بزرگتر میشن، یعنی حول و حوش 3 سالگی، ما میتونیم احساسهای دیگه ای رو هم بیاریم. مثلا احساس تنهایی، حس حسادت. میتونیم از این احساس ها هم استفاده کنیم، بچه ها رو به غیر از اون 4 احساس اصلی با این احساس ها هم آشنا بکنیم. و کار دیگه ای که میتونیم از حول و حوش 3 سالگی بکنیم اینه که به بچه ها آموزش بدیم که وقتی ما هیجانی میشیم، این احساسات رو داریم، بدن و بادی ما هم یه ریاکشنی داره. مثلا بهشون بگیم که من دیروز دیدم تو وقتی عصبانی بودی انگشتاتو سفت کرده بودی، دستتو مشت کرده بودی. یا مثلا مامان من دیروز عصبانی بودم، صورتم هم قرمز شده بود. در مورد اینا حتما صحبت بکنیم. یا وقتی مثلا خوشحال هستیم چشامون چه حالتی میگیره یا لبامون چه حالتی میگیره. حتما راجع به بدنمون هم باشون صحبت کنیم. و 2 تا نکته بسیار مهم در آموزش و شناخت احساسات به بچه‌ها این هست که 1. ما میخوایم به بچه‌ها بگیم که این احساسات و اموشن‌ها خیلی طبیعی‌ان، نرمالن و همه ما آدم‌ها تو مسیر زندگی داریم. پس به بچه کوچیک 3-4 سالمون داریم آموزش میدیم که تو مهد کودک شاید عصبانی بشی، شاید خجالت بکشی، گاهی وقتا ناراحت میشی و اینا طبیعیه. برای منم که مامان تو هستم پیش میاد گاهی وقتا از یه موضوعی عصبانی میشم. نکته دوم خیلی مهمه، اینه که به بچه‌هامون میخوایم آموزش بدیم، البته اگه خودمون بلد باشیم، میخوایم به اونا آموزش بدیم که خب این احساسات طبیعی هستن، ولی آیا بعدش تو میخوای چه ریاکشنی نشون بدی؟ اون خیلی مهمه. و وقتی یکم بزرگتر شد قراره بهش بگیم که تو اسکیل یا مهارت مدیریت یا منیج کردن احساساتت رو داری و این خیلی مهمه. خب دوستان، پس ما قسمت قبلی ویدیو در مورد شناخت احساسات صحبت کردیم و الان میخوام در مورد آموزش احساسات به بچه‌ها بگم. یک راه سادهش این هستش که در مورد احساسات با بچه‌ها حرف بزنیم، گفتگو بکنیم. مثلا در مورد خودش بگیم که دیروز چه احساسی داشتی؟ یا دیگه چه شرایطی پیش اومد که تو این احساس رو داشته باشی؟ به دخترمون یا پسرمون در مورد احساسایی که مثلا روزهای قبل داشته باهاش صحبت بکنیم. یا از خودمون براشون بگیم، مثلا بگم که من دلتنگم، میخوام زنگ بزنم با خاله صحبت کنم. یا مثلا دیروز دوستم تو محل کارمون مثلا عصبانی شد سر یه موضوعی یا دستش زخم شد و من الان دارم برای اون مثلا یه ذره ناراحتشم و میخوام زنگ بزنم حالش رو بپرسم. پس راجع به احساسات با بچه‌ها صحبت بکنیم. ما خیلی وقتا ابراز احساس جلوی بچه‌ها نداریم، خصوصا احساسات خوشحالیمون رو اتفاقا ابراز نمی‌کنیم. یا مثلا از دیگران براش بگیم، مثلا بگیم که تو دیروز با دوستت دعوات شد، به نظر تو دوستت بعد از اون دعوای گریه کرد، به نظر تو دفعه دیگه برای که دوستت گریه نکنه و ناراحت بشه چیکار میتونی بکنی؟ یا اگر که مامانش چیکار میکرد دوست تو داد نمیزد یا گریه نمیکرد. پس اینجا هم داریم ابراز احساس رو بهش یاد میدیم، هم داریم تفکر رو بهش یاد میدیم، حل مسئله رو داریم بهش یاد میدیم. یکی دیگه از راهایی که میتونیم ابراز احساس رو به بچه‌ها یاد بدیم بازی یا ایفای نقش هست، رول پلی. من پیشنهاد میکنم از عروسک‌های انگشتی استفاده بکنیم. ما میتونیم بازی بکنیم با بچه‌ها و از حیوانات، نقش یعنی حیوانات رو با هم بازی بکنیم. بهش بگیم که من میخوام یه پیشی عصبانی بشم، تو هم میتونی مامان پیشیه باشی و بیا با هم دیگه بازی کنیم. یا اینکه نقش‌های بزرگسالا رو با هم بازی کنیم. من امروز مثلا یه نونوای عصبانی هستم و تو میای از من خرید میکنی. من امروز یا تو مثلا امروز یه راننده تاکسی مثلا بی‌حوصله باش و من مسافر تو هستم. یا اینکه یه معلم ناراحت هستم و تو دانش آموزم هستی، بیا با هم دیگه نقش بازی کنیم. پس نقش ها رو ما میتونیم در قالب ابراز احساس با بچه‌ها بازی بکنیم. یا یکی دیگه از راههایی که میتونیم ابراز احساس رو به بچه‌ها آموزش بدیم قصه گفتن هستش. دوستای قدیمی که اینجا هستن میدونن من روی قصه گفتن خیلی تمرکز دارم، همیشه خیلی تاکید دارم
و نقش بسیار زیادی داره قصه گفتن و البته بازی توی آموزش مهارت‌ها به بچه‌ها. فقط یکی دو تا نکته رو توی قصه باید رعایت بکنیم. اگه داریم قصه رو برای بچه‌های تا 8-9 سال میگیم، براشون خیلی جذاب هستش که از زبان حیوانات بگیم. نکته بعدی اینه که قصه رو یکسره از خودمون نگیم بریم تا انتها. ما میتونیم قصه رو با مشارکت بچه پیش ببریم که بشه به اصطلاح قصه درمانی، یعنی تأثیر داشته باشه روی فرزند ما. پس قصه رو تا نصفه میایم، بعد میگیم که خب تو بقیه‌اش رو تموم بکن. حالا مثلا قصه در مورد یه هاپوی عصبانی بوده، بچه ما بقیه‌اش رو هر جور که دوست داره تموم میکنه. یه کار دیگه که تو قصه میتونیم انجام بدیم که تأثیرش رو بیشتر میکنه اینه که بهش بگیم که بیا با هم یه نقش انتخاب کنیم و در مورد اون نقش ها یه قصه با هم دیگه بسازیم. من میخوام از خرس پشمالو عصبانی بگم، تو میخوای در مورد چی صحبت بکنی؟ بعد من میخوام از مار تنها صحبت بکنم، من میخوام از سگ کوچولوی غمگین صحبت بکنم، از گربه خجالتی صحبت بکنم. تو میخوای در مورد کی صحبت بکنی؟ بعد یه قسمت ما میگیم، یه قسمت اون میگه و قصه رو همینجوری پیش میریم با هم دیگه. یه نکته دیگه تو قصه گویی که کمکمون میکنه اینه که به بچه‌ها بگیم تو نقش ها رو انتخاب کن از تو جنگل، نقش حیوونا رو، و من در مورد اونا میخوام قصه بسازم. حالا اگه عادتش داده باشیم که از احساسات بگه، احتمالاً یکی از اون حیوونا یه حیوان ایموشنالی یا احساسی هستش که ما در مورد اون قصه میگیم. اگه نبود میتونیم خودمون بهش مثلا یه مار خجالتی رو اضافه بکنیم. یه کار دیگه که خیلی کمک میکنه اینه که به عنوان یه بازی یه برگه‌ای رو برداریم و برای بچه‌هایی که خب سواد و آگاهی بیشتری دارن، بچه‌های 8-9 ساله، چند تا از احساسات رو بنویسیم توش و در موردش با هم صحبت کنیم. بگیم که این احساسات رو نگاه میکنیم، هم من هم تو، بگیم که طی هفته گذشته کدوم احساس رو بیشتر داشتیم، دور اون خط بکشیم و در موردش یه چند تا جمله به هم بگیم یا خاطره اون احساس رو طی هفته برای هم دیگه تعریف کنیم که چه اتفاقی برامون افتاده. یا میتونیم مثلا شبها موقع خوابیدن بگیم که امروز چه احساسهایی رو تو تجربه کردی، چه هیجانهایی رو داشتی. یا در مورد خودمون یکی دو تا جمله بگیم که من امروز مثلا روز خوشحال و پر انرژی داشتم، بعد از اون مثلا یه ایمیلی گرفتم و یکم ذهنمو درگیر کرده، دارم بهش فکر میکنم که چجوری میتونم حلش بکنم. خب تو چه احساسایی داشتی؟ پس صحبت کردن به این شکل که حالا به صورت یه بازی یا فان بخوایم اون رو در بیاریم هم یکی از راه‌ها هست. و یه کار خیلی مهم برای آموزش ابراز احساس به بچه‌ها این هستش که احساسات اونها رو بپذیریم. پسر 7 ساله ما اومده خونه و داره تعریف میکنه که دوستم افتاد توی پله ها، دردش گرفت، گریه کرد. ما میتونیم که همونجور که داریم آشپزی میکنیم میگیم آره شنیدم، تموم شد رفت. یا همونجور که پای لپتاپمون هستیم بهش گوش بدیم، میتونیم هم توجه کنیم بهش، کاملا گوش بدیم، بهش نشون بدیم که ما به تو گوش دادیم. این که داری از یه شرایط احساسی دوستت صحبت میکنی برای منم مهمه، پس من اول گوش میدم، یه جمله یا کلمه تو رو میشنوم خوب و به ریاکشن نشون میدم. دوستت افتاد؟ آخه. بعد میگه که مثلا اون گریه کرد، بعد میگم آخه گریه کرده، خب دردش گرفته حتما. پس دارم تایید میکنم احساس رو، نمیگم که گریه نداره که. و قدم آخر اینه که بهش میگم که مرسی دختر مهربونم که رفتی کمک کردی به دوستت، ممنونم پسرم که رفتی بهش یه لیوان آب دادی. پس دارم بهش ابراز احساس و همدلی و همه چی رو اینجا آموزش میدم، به جای اینکه فقط بهش گوش بدم و یه گوش دادن و رد بشم از این آموزش احساسی که میتونستم استفاده بکنم. یا اینکه بچه‌های ما گریه میکنن، خیلی وقتا من دیدم اینو توی اطرافیانم و مثلا میگه که اسباب بازیم شکست، مدادم نمیدونم شکست، یا پرندم مرد، حیوانم مرد. بعد ما میگیم گریه نداره که، خب یکی دیگه برات میخرم، خب حالا اینقدر گریه نکن. یا خیلی خوشحالن که عمو اومده خونه، بالا پایین میپرن، خاله اومده، چقدر خوشحالن. بعد ما میگیم خب حالا داد نزن، خب چرا اینقدر جیغ میزنی، بشین حالا عمو اومده. واقعا توقع داریم بیاد مثل ما روی ما بشینه و خوش آمدگویی بکنه؟ خب ابراز احساس دیگه. پس اجازه بدیم احساسات خوشحالی، ناراحتیشون رو داشته باشن و ابراز بکنن. و اما چه کارهایی انجام ندیم. دوستای قدیمی میدونن که همیشه ویدیوهای من 2 قسمت داره، چه کارهایی انجام بدیم، چه کارهایی انجام ندیم. گاهی وقتا اینا مهمتر از اونا هستش. یه نکته خیلی هم مهمه، احساسات بچه‌ها رو رد نکنیم. مامان از داداشم متنفرم، حالم به هم میخوره. نه، تو اونو دوست داری، من میدونم تو خواهر مهربونی هستی.
رد کردن احساس بچه هاست. بهترین جمله جایگزین اینه که متاسفم، چقدر بد، داداشت چیکار کرده که مامان تو رو اینقدر ناراحت کرده؟ خیلی ناراحتم اینو میشنوم. هم من هم شما اینو خوب میدونیم که منظور ما اصلا این نیستش که پس تو اجازه داری اونو بزنی، اجازه داری اونو هول بدی، نه، ولی ابراز احساس رو بهش اجازه میدیم که عنوان بکنه. خب سپاسگزارم از اینکه ویدیو رو تا انتها مشاهده کردید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید. با لایک های شما این ویدیو به تعداد بیشتری از آدما نشون داده میشه، شاید به درد اونا بخوره، براشون مفید باشه. اگر تا امروز سابسکرایب نکردید، با ساب کردن این ویدیو همراه همیشگی ما باشید. حتما برای من پایین این ویدیو کامنت بذارید. من کامنت ها رو همیشه خودم میخونم و جواب میدم. شاید با تأخیر که عذرخواهی میکنم، به خاطر نداشتن یه ذره وقت هست، منو ببخشید، ولی حتما برام کامنت بذارید. ابتدای ویدیو هم گفتم خصوصا در مورد موضوعهای مورد نظرتون که من موضوعهای پرتکرار رو حتما در موردشون ویدیو درست کنم و در خدمت شما باشم. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.